سلام مؤثرین گرامی، به پارت سیومی ما شما خوش آمدین. در پارت سیومی ما شما لابا کنفیگر میکنیم که چگونه میتونیم که رپ ورژن 1 و رپ ورژن 2 را در توپولوژی خود استفاده بکنیم و از دینامیک راوتینگ پروتکل که ما شما گفتیم ازش کار بگیریم و استفاده بکنیم. ما توپولوژی را با این قسم معیار ساختیم، یک نتورک، ای دیگه نتورک و ای هم دیگه نتورک. سه نتورک وجود داره. آی پی آدرس های هر اینترفیس در موجود رویش قرار دادیم. ما شما میریم هر آدرس های زیر اساین میکنیم. ای هم آخرین دیگه دفعه ما هیچ بر شما ایره نشان نمیتونم که چه قسم آی پی آدرس ها را اساین کردیم. ای هم به خاطر ازی که مشکل تان رفع شوه و از این مشکل ما شما دفعه دوم باز نگوین که چه قسم کنفیگر شد. امروز کلش خود بلد بسازین که در درس گذشته درس بعدی باز ما شما این موضوعات کور نمیکنیم. ما میاییم بر راوتر و به مود CLI میریم. اینجا نو میگیرم، ما بیسیک کنفیگریشنش کار ندارم. بعد از اون ما میرم ایرا به مود انیبل میریم و بعد از اون ما شما به کنفیگ ترمینال مود که ما شما گلوبال کنفیگریشن مود است اونجا میریم. اولین موضوعی است که نام از تغییر میتم هاست 1 هاست نیم سایت 1 برش میتم و انیبل پاسورد هم یک تا 8 میکنم که انیبل سیکرت باشه، مثال سیسکو میتیم و دیگه ما شما مستقیم میایم آی پی آدرس اساین میکنیم که چگونه میتونیم آی پی آدرس اساین بکنیم. اول می به اینترفیس گیگ 0/1 است. میریم به اینترفیس من اشتباه میکنم که اینترفیس گیگابیت 0/1 0/1 دیجا ما شما آی پی آدرس کماند داریم و بعد از او برش میتونیم 192.168.1.1 و بعد از او سابنت ماز 255.255.clasia 0 and no shutdown میگیریم. موضوعات است که باید درس گذشته باید شما بفهمانید. میایم در این ساید که گیگ 0/0 است، دیجا ما از آی پی آدرس استفاده میکنیم. میگم اینترفیس گیگ 0/0 و بعد از میگم آی پی آدرس و آی پی آدرس 10.0.1.255.0.class A است و نو شات داون میگیریم. این طرف اینترفیس ما هم کنفیگر شد، اما به خاطر از اینکه تا اون طرف کنفیگر نشه این کار نمیته. از اگزیکیوت شده میایم به راوتر دو آی پی آدرس های زیر اساین میکنیم. میایم CLI نو و انیبل کنفیگ ترمینال. بعد از او ما شما چی داریم؟ هاست نیم چینج میکنیم با سایت 2 و بعد از او ما شما میایم اینترفیس ها رو میبینیم که آی پی آدرس اساین بکنیم. میایم اول در این اینترفیس گیگ 0/2 اینترفیس گیگ 0/2 و آی پی آدرس برش میتیم 200.0.0.1 255.255.255 کلاس چی است؟ کلاس سی است و نو شات داون. این میشه آی پی آدرس ما شما اپ میشه. ما شما آی پی آدرس میتونیم که اینترفیس ما شما اپ میشه. میایم به اینجا به اینترفیس میایم آی پی آدرس اساین میکنیم گیگ 0/0 اینترفیس گیگ 0/0 آی پی آدرس داریم 10.0.0.2 میشه و سابنت ماسک 0.0.0 and نو شات داون میگیریم. باید اینترفیس اپ شوه. یس اینترفیس اپ شد. حالا میایم به اینترفیس که اینجا وجود داره بر از این آدرس میتیم گیگ 0/1 است. ما میایم اینترفیس گیگ 0/1 بعد از او آی پی آدرس ما چند است؟ آی پی آدرس 220.0.0.1 255. این هم کلاس چی است؟ کلاس A است و نو شات داون اگزیت. این اینترفیس از این راوتر کارش خلاص شد. حالا میایم به سایت سه ما شما اینجا ای آی پی آدرس و این طرف هم ای آدرس اساین میکنیم. میایم به CLI نو انیبل کانفیگ تی یس. بعد از اون ما شما میایم اینترفیس انتخاب میکنیم که با کدام اینترفیس گیگ 0/1 میایم در اینترفیس کدام اینترفیس گیگ 0/1 میایم و اول هاست نیم چینج میکنیم. هاست نیم با سایت 3 ما شما چینج میکنیم و بعد از میگیم اینترفیس گیگ 0/1 است. فکر کنم 1 است، بله ها 0/1 است
بعد از اون میگیم آی پی آدرس چند است آی پی آدرس. ما شما آی پی آدرس اینجا باش که بینیم 194 0.0.1 255.255.0 و بعد از اون نو شت داون میگیریم و از این اینترفیس ما برایم. میایم به اینترفیس گیگ 0/0 میریم. اینترفیس گیگ 0/0 آی پی آدرس داریم چند آی پی آدرس 20.0.0.2 255.0.0.0 و نو شت داون میگیریم. کل اینترفیس های ما باید اپ شود. فعلا ما شما توپولوژی ما شما آن است، اپ است، مشکل نداره. این کل بخش آن شد. بیاین با اینجا یک آی پی آدرس میتیم، کامپیوترهای خودم یک آی پی آدرس میتیم. نظر به نتورک 192.168.1.4 و گیتوی 192.168.1.1 است. از این 4 شد. میایم اینجا نوشته میکنیم که اشتباه نشه. 192.168.1.4 از این شد. میایم به این کامپیوتر و دسکتاپ آی پی کانفیگریشنز. بعد از اون شما با آی پی ما 200.0.0.4 و 200.0.0.1 این هم 4 شد. یک نوت برش بدیم تا 200.0.0.4 این هم خلاص شد. و بعد از میایم به پی سی دیگه کار داریم. دسکتاپ و آی پی آدرس زیر که داریم 192.168.0.0.4 و گیتویش هم 192.0.0.1. از این خاطر تیز کار میکنی که او رو زیر کلش بحث کرده. خب اینجا هم یک نوت میتونم و برش نوشته میکنم که 192.0.0.4 ای آی پی آدرس های از این کامپیوتر شد. ای از این کامپیوتر شد و از این کامپیوتر شد و اینی هم از این کامپیوتر شد. بیاین حالا یک چک بکنیم. ما میایم پنگ میکنم. میگم پنگ اول این نتورک خود پنگ میکنم 192.168.1.1 باید کار بده. آها ریپلای آمد، مشکل نداره. ایره کنسل میکنم. بعد از او پنگ او طرف ساید ما پنگ 10.0.0.1 ای هم باید ریپلای بیایه. ریپلای آمد. حالا میایم ای ساید ما رو چک بکنیم. میگم پنگ 10.0.0.2 کانکشن وجود نداره. و این معنی که ما در داخل نتورک خود وصل هستیم، یعنی از این سر میتونیم تا اینی سر نتورک داریم، اما از این به بعد ما شما نتورک نداریم. به خاطر حل از این ما شما گفتیم که از چی استفاده میکنیم؟ از راوتینگ استفاده میکنیم. راوتینگ رو استاتیک خواندیم، مینوالی میرفتیم امی تمام نتورک های از این را در این راوتر معرفی میکردیم و این راوتر باز این راوتر می آمدیم ایایش معرفی میکنیم. اما در اینجا برعکس است. برعکس بیاین ببینیم. در اینجا هر کامپیوتر از خود نتورک خود معرفی میکنه. دیگه ارجنسی و معرفی بین خود از یا پاکت شیر کردن مربوط از یا میشه. میایم ما شما نوشته میکنیم به خاطر کانفیگریشن کماند داریم راوتر. ببینید در راوتر چند تا پروتکل ها داریم: رپ، OSPF، EIGRP، BGP. ما شما فعلا وای شکار نداریم و ما شما رپ شکار داریم. میایم نوشته میکنم که رپ. ببینید در داخل رپ خیلی کماند زیاد است. شما میتونین اوتو سامری، دیفالت انفارمیشن، دیستنس، اگزیت، پاسیو اینترفیس، ورژن کل از این است. ما میایم از ورژن 1 استفاده میکنیم. میگم که بعد از اون ما شما زمانی که چیزا معرفی کردیم مکمل پروسه این خود پروتکل باز کردیم راوتر رپ، حالا میریم نتورک ها رو معرفی میکنیم با اساس کماند نتورک. ما شما در راوتر چی هستیم؟ ساید ای هستیم، راوتر 0 هستیم، ساید 1 هستیم. پس ما شما میایم نتورک یک لوکال 192.168.1.1 نتورک از این معرفی میکنیم 1.0 میگیریم. دوم او ساید میایم نتورک یک نتورک ای شد و یک نتورک دیگه هم ای میشه. میایم نتورک 10.0.0.0 و دیگه اینجا کماندای زیاد از تایمر ست میکنی، پاسیو اینترفیس، دیفالت انفارمیشن ست میکنی، اوتو سامری یاش فعلا کار نداریم. اگزیت بشیم باز اوتو سامری یا رو بخیر میخوانیم. بازم عالم اگه بیایم چک بکنیم کانکشن ما نداریم. من میایم میره چک میکنم، دوباره سر رن میکنم
ببینین باز هم کنکشن نداریم. تا که در هر دو ساید ما شما کنفیگر نشه ما شما کنکشن نداریم، کنکشن ما شما کار نمیته. پس من میایم و دیجا چیز میکنم در راوتر دو میایم امی کانفیگریشن که در اوجا کار کردیم دیجا کار میکنم. خواه میایم با این راوتر ساید دوی ما شما نشته میکنیم که امو کمانده تکرار است. راوتر میریم از کدام راوتر پروتکل استفاده میکنیم، راوتر رپ استفاده میکنیم، بعد از اون نتورکایش معرفی میکنیم کدام نتورک هست. نتورکای ساید ما شما اول نتورک ایجاد نتورک زیاد است، 3 نتورک است. اول میریم 10.0.0 دایرکت ببینین اگر بین از ایجنسی برقرار شود باید مسیج بیاید. میایم دومی زیر قرار میتیم و نتورک 20.0.0.0 ایرامت کردم و نتورک لوکال. ببینید زمانی که ما ایرا اد بکنم 200.0.0.0 بین راوترهایی که راوتر 0 است و راوتر 1 است یک ایجنسی باید برقرار شود که تانوز ایجنسی نامده، یک مسیج باید اتوماتیکلی بیاید. اگزیت میشم و میاییم آل یک چک میکنیم که کنکشن ما کار میته نمیته. پس ما پنگ میکنم ببینیم کنکشن آمد. ما شما کنکشن ما با این ساید ما شما کنفیگر شد. میاییم آل با راوتر دیگه ما میاییم اگر آل ما شما ببینین کنکشن تا کجا داره. کاماند پرومپت ما میرم و ببینین ما شما ما زمانی که مثال نشته میکنم پینگ 10.0.0.2 کنکشن دارم درست و لوکال نتورک زیرا پینگ 200.0.0.1 پینگ میکنم این طرف مکمل، یعنی تا اینمی حد ما کنکشن دارم. حالا می او طرف زیرا چک میکنم. به خاطر چکی او طرف ما شما میایم یک پینگ میکنیم که ریپلای میآید نمیآید. نشته میکنم که پینگ باش که یک ذره اینجا معلوم شد. خواه نشته میکنم که پینگ 20.0.0.1 تا 20.0.0.1 هم ریپلای آمد و او طرف دور اگر ما پرس بکنم میخوایم با او ساید راوتر 3 ما کدام ساید هسته او تایپ کنکشن داشته باشم ای تایم اوت میاد و کنکشن کار نمیته. به خاطر راه حل ازی میاییم در راوتر 3 راوتر 3 ما شما ساید 3 ما کاز در اینجا هم از این استفاده میکنیم. سیمپلی راوتر کماند رپ میتیم و بعد از اون ما شما انتر میکنم. بعد از اون ما شما نتورکایش معرفی میکنیم. ببینید چقدر آسوده در استاتیک راوت ما شما نیاز داشتیم که با هر کامپیوتر در هر نتورک که وجود داره باید کل ازوار در موجه معرفی بکنیم. ما میایم 192.0.0.0 و بعد از اون نتورک 20 برش معرفی میکنم خلاص میشه و حالا اگزیت میشه. زمانی که اگزیت شدم بیاین که چک بکنیم. مثال میایم چک میکنیم، به خاطر چکینگ باز دمی کامپیوتر میاییم و امو کماند که کار نداده 20.0.0 اینه کار کرد. اگر پایین بریم کامپیوتر دیگه شو چک بکنیم که 194.0 نشته میکنیم که پینگ 194.0.0.4 یک پاکت لاست میشه، پاکت دیگه باید درست بیایه. آها ریپلای آمد. یک پاکت به خاطر ازی که برودکاست شد تا معرفی شد و دیگه 3 پاکت ما شما با سلامتی خوب صحیح رسید. ما شما از کامپیوتر 0 تانستیم با نتورک 3 ما که در هر ساید وجود داره کنکشن بکنیم با اساس رپ ورژن 1. مشکلات که در رپ ورژن 1 وجود داره اگر ما شما ببینیم اتنتیکیشن در رپ ورژن 1 اگر ما شما بریم کانفیگ ترمینال و کانفیگ ترمینال فعلا هستیم ما بار چیز میکنم. در اینجا ما شما کریپتوگرافی را اگر سیت میکنیم با پروتکل کریپتوگرافی مثال ما میرم کریپتوگرافی را جنریت میکنم و تویش RSA را میگیرم
please define a domain name first. ما شما یک دومین نیاز داریم که دومین معرفی کردن در رپ ورژن 1 مشکل ساز است. اتنتیکیشن یک موضوعی است که ما شما می‌خواهیم که امی پاکت و دیتایی که ما شما نیاز داریم این چگونه ترانسمیت بکنیم به شکل سکیور. راوتینگ تیبل ما چطور والیدیت بکنیم که ها باید در راوتینگ تیبل ما استفاده بکنه. به خاطر از ما شما این خصوصیات در رپ ورژن 2 است. دوم اگر ما شما از سابنتینگ استفاده بکنیم، مثال لینک هایی است که ما می‌خوایم که با /c کانفیگر بکنم، اگر ما شما ببینیم این کار نمیته، بر رپ ورژن 1 ما شما مکلف هستیم که رپ ورژن 2 را کانفیگر بکنیم. مثال ما بیایم وقت ویدیو دراستر میشه یک کوشش میکنم ویدیو را استاپ میکنم.